صحبتی رو به مناسبت روز زن آماده کرده بودم برای آموزشکده صهبا که چندی پیش اجرا شد. حالا صحبت رو دوباره انجام میدم و ضبط میکنم از طریق زوم برای دوستانی که در جلسه حضور نداشتن. خب، موضوع صحبتمون همونطور که احتمالاً خیلیاتون حدس زدین زنان شاهنامه هست. در ابتدا نکته رو در مورد اسلاید هایی که در طول این پرزنتیشن مشاهده می‌فرمایید میخواستم خدمتتون توضیح بدم. اینها دیوارنگاره های شاهنامه هستند، در مشهد گرفته شدن در طی 3 سال 2013، چند ماه بعد از اینکه این اثر هنری در واقع تکمیل شد 2019 و اخیراً هم در 2022. همچنین گفتگویی با جناب آقای عباس شهسوار، هنرمند مجری این طرح داشتم. لینک این گفتگو رو در ادامه پست خواهم کرد برای دوستان علاقه‌مند. دیگه فکر میکنم تقریبا هممون میدونیم ابوالقاسم فردوسی کی بود. بیش از 1000 سال پیش زندگی میکرده، خالق شاهنامه. بیش از 30 تا 35 سال برای خلق این اثر وقت گذاشته. فردوسی در واقع خود این داستانها رو ننوشته، داستانها نوشته شده بوده و خیلی هاشون به زبانهایی که داشتن از بین میرفتن در واقع نگهداری میشده. تحقیق کرده، همه اونها رو پیدا کرده و اونها رو به صورت شعر نگه داشته. خیلی از داستانهای مرجع و کتابهای مرجع فردوسی از بین رفته، امروز به اونها دسترسی نداریم، ولی شاهنامه فردوسی باقی مونده. ممکنه یکی با خودش بگه خب شاهنامه کتابیه که بیش از 1000 سال پیش نوشته شده، این چه ربطی به من داره، چه ربطی به زندگی امروز من داره؟ در واقع شاهنامه رو وقتی میخونی میبینی که اینه که همین دیروز برای امروز ما نوشته شده، چون به اصولی میپردازه که هنوز هم همه انسانها پابند اون هستن. به شرایطی اشاره داره که خیلی ها متاسفانه هنوز درگیر اون شرایط هستن. اینه که گرچه کتابی هست که بیش از 1000 سال پیش نوشته شده، اونم بر اساس داستانهایی که خیلی پیش از اون نوشته شده و گفته شده، با این حال روزنه برای تماشای رفتارها، ایدئالها اون موقع چطور فکر میکردن و در واقع مثل یک آینه تمام قد میمونه که جلوش وای میستیم و خودمون رو با اون معیارهای اونها یا معیارهای خودمون رو، معیارهای امروزی رو با اون میتونیم بسنجیم. خود فردوسی در رابطه با شاهنامه میگه تو این را دروغ و فسانه مدان، به یک سو روش در زمانه مدان، از آن هرچه اندر خورد با خرد، دگر از ره رمز معنا برد. یعنی میگه که اگر این داستانهایی که گفته شده در شاهنامه به نظر تو و با خرد تو جور در نمیاد، باید روش فکر کنی، رمزگشایی کنی. امیدوارم شما اسلاید رو کامل ببینین، چون ویویی که من دارم تقریبا عناوین با تصویر خودم پوشیده شده. حالا نمیدونم این به چه نحوی ضبط میشه. به هر حال اگر قسمتی از عناوین رو نمیبینین پوزش میطلبم و میگم که چی هست. شخصیت پردازی شاهنامه رو در این اسلاید بهش اشاره میکنین و خیلی جا هم گفته شده که شخصیت های شاهنامه شخصیت های سیاه و سفید نیستن، شخصیت های خاکستری هستند. یعنی یک شخصیتی که به عنوان شخصیت خوب شاید بشه بهش اشاره کرد، کارهای خیلی اشتباهی ممکنه بکنه و همچنین شخصیت منفی ممکنه کارهای مثبت خیلی زیادی داشته باشه. یکی از نمونه‌هاش که خیلی هم شاید باهاش آشنا هستیم رستمه. میدونیم که یکی از بالاترین شخصیت‌های شاهنامه رستم هست، ولی این شخصیت اشتباهاتی میکنه، یعنی شخصیت همیشه مثبت نیست و یکی از بزرگترین اشتباهاتش
شاید کشتن سهراب بوده که در داستان رستم و سهراب شاهدشیم. خود رستم چنان از این کار ناراحته که وقتی که متوجه میشه کسی رو که کشته در واقع سهراب خودش هست، پسر خودش هست، خنجرش رو در میاره و میخواد سر از تن خودش جدا کنه، ولی خب اطرافیان حالا گودرز و توس و اینا میرزن و مانع میشن و میگن که خب حالا تو هر کاری هم که بکنی هیچ فرقی در واقع به حال سهراب نخواهد کرد. خود رستم میگه کدامین پدر هرگز این کار کرد. یعنی این شخصیت والا دچار یکی از خطاهای بسیار بزرگ میشه. خب زنان شاهنامه، زنان هم مانند مردان شخصیت هایی دارن که این شخصیت خاکستری نکات مثبت و نکات منفی و همچنین رفتارهای مثبت و منفی درش دیده میشه. هیچ فرقی بین شخصیت‌های زن و شخصیت‌های مرد نیست. خیلی جاها دیدم که برای تعریف از شاهنامه میگن زنان رو فردوسی خیلی بهشون مقام والایی داده و یه جورایی شاید حتی فرشته خو هستن زنان شاهنامه، که البته این فکر میکنم تعریف نمیتونه باشه. شاید بهترین تعریفی که به واقعیت هم نزدیکتر از زنان شاهنامه میتونیم بکنیم همینه که زنان میتونن مثبت باشن، میتونن منفی باشن، میتونن اشتباه بکنن، کارهای خطا بکنن، میتونن کارهای خیلی شجاعانه و درست هم انجام بدن. زنان در شاهنامه زنان خردمند و دانا زیاد میبینیم. اگر بخوام خیلی سریع نمونه‌ای بگم، فرانک، سیندخت، کتایون، گلنار و شیرین که البته نمونه های دیگه ای هم هستن. در سخن امروز اشاره‌ای به داستان سیندخت خواهیم کرد. داستان بقیه این زنان بمونه برای وقت دیگه که در این برنامه نمی گنجه. زنان شاهنامه میبینیم که خیلی هاشون شجاع، جنگجو و چاره‌جو هستن. دوباره مثال هایی میتونیم بزنیم، ولی خب گردآفرید و گردیه شاید دو نمونه بسیار مشخص هستن از زنانی که وارد جنگ میشن در واقع، ولی خب کارهایی که زنان دیگه هم میکنن شاید هیچی کمتر از شجاعتی که گردآفرید یا گردیه نشون دادن نداشته باشه. این شخصیت ها همیشه مثبت نیستن، یعنی شخصیت های آسمانی نیستن. شخصیتی مثل سودابه رو میبینیم که در طول زمان تغییر میکنه شخصیتش و شاید کارهایی میکنه که به دید آن موقع یا به دید ما پسندیده هم نباشه. این شخصیت ها در انتخاب آزادن، خیلی شجاعانه به خواسته های خودشون آگاهن، مستقیم اون خواسته رو بیان میکنن و جالب اینجاست که گاه بهای سنگینی هم برای این آزادی ها پرداخت میکنن. یعنی در داستانهایی مثل داستان منیژه، داستان کتایون، داستان شیرین میبینیم که وقتی که به دنبال خواسته و انتخاب خودشون میرن چه سختی هایی رو در واقع باید متحمل بشن. خب این جنبش اخیر در ایران، جنبش زن، زندگی، آزادی، به وضوح در واقع این خصوصیات رو در زنان امروز ایران هم نشون میده. همون خردمندی، همون دانایی، همون شجاعتی که ما میبینیم در خیلی موارد شاید مردان اونقدر آماده نباشن که وارد میدان بشن، وارد این میدان رسم بشن، ولی زنان و دختران ایران خیلی راحت وارد میدان شدن. در واقع انتخاب میخوان بکنن، میدونن چی میخوان و از بیان اون انتخابشون هیچ ترس و وحشتی ندارن، با اینکه خب خیلی جاها بهای بسیار سنگینی رو دارن میپردازن برای صحبت از خواسته هاشون و شجاعت برای به زبون آوردن خواسته ها، نه فقط برای خودشون بلکه برای همترازان، برای کشورشون، برای دیگر مردمانی که در اون سرزمین زندگی میکنن. وجه اشتراک زنان در جنبش زن، زندگی، آزادی
و زنان شاهنامه همینه که نیروی تغییر هستند و جلوتر از تمام اقشار جامعه دارن خواسته های اکثریت رو در واقع فریاد میزنن. فردوسی میگه شگفت آمدش گفت از ایران سپاه، چنین دختر آید به آوردگاه. وقتی که سهراب داره با گردآفرید میجنگه و نمیدونه در ابتدا که گردآفرید در واقع یک دختره با اون میجنگه و قدرت بازوی اون رو وقتی که متوجه میشه، شجاعتش رو متوجه میشه، در نهایت وقتی که گردآفرید رو از روی اون حالا اسبش به زمین میندازه و متوجه میشه که این شخصی که در مقابلش ایستاده در واقع یک دختره، این رو میگه از ایرانیان همچی دخترایی میان به جنگ، به میدون، زنانشان چنینند ز ایرانیان چگونند گردان و جنگاوران. خب در ادامه میخوایم به داستان سیندخت بپردازیم. خیلی خیلی خلاصه، خیلی سریع از روش رد میشیم. سیندخت زن مهراب پادشاه کابلستان هست که زال برای گرفتن خراج از اونها بیرون کابل حالا خیمه زده و با مهراب پادشاه اونجا ملاقات داره و باج و خراج رو جمع کرده و دیدارشون تموم شده. خب مهراب هم مثل خیلی های دیگه وقتی که در مورد زال شنیده که در واقع زال کسی بوده که از کودکی سیمرغ بزرگش کرده، خیلی سوالهای زیادی در فکرش، در ذهنش علامت سوالهای زیادی بوده که این چه جور آدمیه. ولی وقتی که زال رو میبینه واقعا شیفته اون میشه. در واقع یه جورایی مثل شاید زندگی های امروزی ما، هممون رو از همدیگه ترسوندن، هر کدوممون از یکی دیگه میترسیم، از یک آدمایی که از یک شهر دیگه هستن، از یک دین دیگه هستن، از یک کشور دیگه هستن، به یک زبان دیگه صحبت میکنن، خیلی ماها رو از همدیگه میترسونن. ولی وقتی که این در واقع سدهایی رو که برامون ساختن کنار میزنیم و ارتباط برقرار میکنیم، میبینیم مردم همه جا در واقع مثل خودمون فکر میکنن، دنبال همون چیزهایی هستن که خیلیامون بهش معتقدیم. و در این داستان مهراب هم وقتی که زال رو میبینه واقعا شیفته اون زال میشه. بدو گفت مهراب که پادشاه سرافراز و پیروز و فرمان روا، مرا آرزو در زمانه یکیست که آن آرزو بر تو دشوار نیست. مهراب به زال میگه که من یک آرزو دارم که تو میتونی اون آرزو من رو خیلی راحت برآورده کنی، کار سختی برات نیست. حالا آرزوش چیه؟ که آیی به شادی سوی خان من، چو خورشید روشن کنی جان من. به زال میگه من آرزو دارم که تو بیای مهمان من بشی، با هم بشینیم نون و نمک بخوریم. چنین داد پاسخ که این رای نیست، به خانه تو اندر مرا جای نیست. نباشد بدین سام هم داستان، همان شاه چون بشنود داستان. که ما می گساریم و مستان شویم، سوی خانه بت پرستان شویم. زال میگه که خب ببخشید ولی من اصلا همچی کاری نمیتونم بکنم، من نمیتونم وارد خونه تو بشم. اصلا سام پهلوان ایران پدرم اگه بشنوه که خیلی عصبانی میشه، همینطور شاه ایران، این کار ساده آسونی نیست، من با تو خیلی فرق میکنم، شماها بت پرستین، از یه نژاد دیگه هستین، از یک ریشه دیگه هستین، من نمیتونم مهمون تو بشم، بشینم با تو می بخوریم با هم و در واقع نون و نمک با هم دیگه بخوریم. جزان هر چه گویی تو پاسخ دهم، به دیدار تو رای فرخ نهم. یعنی مسئلهش دیدار مهراب نیست، هر جا میخوای قرار بذار، من میام میبینمت، بریم توی کافی شاپ اصلا بشینیم با هم صحبت کنیم، مسئله نیست. ولی مسئله اینه که من در واقع اجازه ندارم وارد منزل تو بشم، اون هم به خاطر اختلافاتی که بین ما هست. چو بشنید مهراب کرد آفرین، به دل زال را خواند ناپاک دین. مهراب وقتی که میشنوه خب بله درسته، صحیح میفرمایین، ولی در دلش در واقع
گفت که این عجب آدمیه. خب به هر حال یک بی احترامی بهش کرده بود و میبینیم که دوتای این هر دو شخصیت، چه مهراب و چه زال، داره اون یکی رو در واقع یه جوری دیگه قضاوت میکنه و با معیارهای خودش و اونچه که همیشه بهش گفتن این بهترینه، این خوبه، این اینجوری اینجوری، داره میسنجه و میگه که نه، هیچ کدومشون اون یکی رو در واقع قبول ندارن، با اینکه هر دو از هم خوششون اومده در دیدار اول. خلاصه مهراب وقتی که برمیگرده به کاخ خودش، سیندخت میپرسه که حالا زال چجور آدمی بود، چجوریه، شبیه ماه فرق میکنه. مهراب هم شروع میکنه به تعریف کردن و میگه که چه قد و بالایی داره، چه قدرتی داره، چه منشی داره، خیلی از همه نظر خوبه، فقط تنها عیبش اینه که موهای سفیدی داره وگرنه مثل من و شما میمونه. اون موی سفید هم حتی بهش میاد و سیبنده اون هست. همینجور که داره تعریف میکنه، رودابه ندیده عاشق زال میشه و حالا باز ماجرای رودابه خیلی طولانیه، وارد اون ماجرا نمیشم، ولی نهایتا رودابه و زال قصد ازدواج دارن و میخوان که با هم باشن، با هم زندگی کنن. ولی خب ما از اون صحبتی که بین زال و مهراب گذشت میتونیم تصور کنیم که چطور دو تا کشور و بزرگان دو کشور واکنش نشون میدن به این خواسته دو جوان. از اون طرف سام خیلی نگرانه و میگه اینا اصلا مثل ما نیستن، از نسل ضحاک هستن، دینشون با ما فرق میکنه. پادشاه ایران هم از یک طرف میگه که چطور جرأت کردن که به یکی از سپهداران من بخوان که با این قوم و خویش بشن، اونم کسایی که باج و خراج میدن به مملکت ما. یعنی هیچ جوری جور در نمیاد این خواسته این دو جوان، زال و رودابه، همه مخالفش هستن. شاه ایران تصمیم میگیره که لشکرکشی بکنه و کابل رو به گفته خودش با خاک یکسان کنه. از اون طرف در کابل همه نگرانن، مهراب نگرانه، میدونه که اگه سپاه ایران بیاد در واقع بازنده میدون اونها هستن و خودش رو شاید یه جورایی باخته. در اینجا سیندخت کنترل رو در دستش میگیره، هدایایی جمع میکنه و راه میفته میره به سمت برای دیدار سام به سمت ایران. فرود آمد از اسب سیندخت و رفت به پیش سپهبد خرامی تفت. سیندخت سوار اسبش شد، با هدایا رفت به پیش سام رسید. زمین را ببوسید و کرد آفرین، ابر شاه و بر پهلوان زمین. خب زمین رو بوسید و احترام گذاشت و درود فرستاد به اون پهلوان. نثار و پرستنده و اسب و پیل، رده برکشیده ز در تا 2 میل. یکایک همه پیش سام آورید، سر پهلوان خیره شد کام بدید. همه این هدایا رو آورد برای سام، در واقع تقدیم سام کرد و پهلوان همون سام خیره بود. پراندیشه بنشست بر سان مست، به کش کرده دست و سرافکنده پست. سام خیلی به فکر فرو رفت. ابتدا که فکر میکرد چیکار کنه، آیا این هدایا رو بپذیره نپذیره، بپذیره جواب پادشاه ایران رو چی میده، نپذیره جواب زار رو چی میده. خلاصه افکار مختلفی بود که باید به همه سر و سامون میداد. حالا وارد اونها نمیشم، ولی یکی از شاید واکنش‌هاش نسبت به سیندخت این بود که به کش کرده دست، یعنی دست به سینه ایستاده. ما الان هم در مبحث بادی لنگویج از دست به سینه ایستادن تعبیرهایی رو داریم که در واقع دوستانه نیست، نه؟ یعنی که خیلی حالت با خصومت و اصلا نگاه نمی‌کرد به سیندخت، سرش رو پایین انداخته بود و یه جوره گیج و ناراحت بود که جایی کجا مایه چندین بود، فرستادن زن چه آیین بود. سام داره به خودش میگه اینا اینقدر
مال و منال دارن که همچین هدایایی دارن برای من میفرستن، اون وقت انقدر حالیشون نمیشه که زن رو نباید به عنوان به اصطلاح نماینده و فرستاده بفرست. پریروی سیندخت بر پیش سام، زبان کرد گویا و دل شادکام. ولی سیندخت که حالا اون برخورد شاید یکم نه چندان دوستانه سام رو میبینه، با این حال به روی خودش نمیاره، خیلی راحت قشنگ روون صحبتاشو میکنه. چنین گفت سیندخت با پهلوان که با رای تو پیر گردد جوان. بزرگان ز تو دانش آموختند، به تو تیرگی ها برافروختند. به مهر تو شد بسته دست بدی، به گرزت گشاده ره ایزدی. خب رسم اون موقع اینطوری بوده که هر دو نفری که به هم میرسیدن، معمولا این رو در ارتباط مردان با مردان میبینیم که در ابتدای صحبت در واقع حال و احوال همدیگر میپرسن، به همدیگه احترام میذارن، بزرگی های طرف مقابل رو میشمارن، که میبینیم سیندخت هم به همون نحو داره رفتار میکنه، با اینکه برخورد سام با اون شاید چندان دوستانه هم نباشه. حالا پیام سیندخت چیه؟ سیندخت بهش میگه گناهکار گر بود مهراب، ز خون دلش دیده سیراب. سر بیگناهان کابل چه کرد، کجا اندر آورد باید بگرد. میگه که خب اگه این اشتباهی بود که از مهراب سر زده، چنین جرأتی کرده که به خودش اجازه بده که حتی به این فکر بکنه که دخترش بخواد با پهلوان بزرگی از ایران، با خاندان سپهبد سام از ایران در واقع پیوند ازدواج ببندن. خب این گناه مهراب اگه بوده، خودش هم بیچاره الان پشیمونه. ولی خب حالا مردم کابل چیکار کردن؟ چرا تو میخوای همه اونها رو بکشی، از دم تیغ بگذرونی و زندگی و خونهشون رو در واقع با خاک یکسان بکنی؟ همه شهر زنده برای تو اند، پرستنده و خاک پای تو اند. اونم چه شهری؟ جایی که همه در واقع به تو احترام میذارن و خاک پای تو هستن، یعنی در واقع دشمن تو نیستن. اینا دوستان و کسانی هستن که به تو دارن احترام میذارن. از آن ترس کوهوش و زور آفرید، درخشنده ناهید و هور آفرید. نیاید چنین کاش از تو پسند، میان را به خون ریختن در مبند. و خیلی بعد از این در واقع سوالی که میکنه که در واقع دلیل اومدنش رو نشون میده، داره میگه که از خدا بترس. یعنی در واقع اون کراهت و زشتی کار رو داره بهش نشون میده. میگه از اون خدایی که هوش و زور تو رو آفرید و اون آسمون و خورشید و ستارگان رو آفرید، از اون خدا بترس. هیچ وقت خونریزی که تو در ذهنت داری و در واقع براش برنامه ریختی رو خداوند نمیپسنده، راضی نیست. تو دستت رو به خون بیگناهان آلوده نکن. و بعد خلاصه سام خیلی براش عجیبه که میبینه این زن با چنان قاطعیتی اومده و صحبت میکنه و چنان زیبا و روان در واقع خواست خودش رو بیان کرد که یک علامت سوالی هم شاید در ذهن سام ایجاد شد که آیا این کار درسته یا نه. و بعد میگه که تو کی هستی؟ بگو ببینم، برام تعریف کن. چون باور میکنه که اینجا این شخص باید یک آدم خیلی بانفوذی باشه و اینجا دیگه براش این مهم نیست که اون شخص زنه، میخواد ببینه حرف حسابش چیه، از کجا اومده. و سیندخت هم میگه بیا پیمانی ببندیم، منو امان بده در واقع تا من بیان کنم که کی. هم دست میدن با هم دیگه و بعد سیندخت میگه که من خیش ضحاکم ای پهلوان.
زن گرد مهراب روشن روان، همان مام رودابه ماه روی که دستان همی جان فشانند بر او. من نسلم برمیگرده به ضحاک و در واقع همسر مهراب هستم، مادر رودابه، اون دختری که پسر تو زال در واقع چنین عاشقش. کنون آمدم تا هوای تو چیست، ز کابل تو را دشمن و دوست کیست. میگه من از کابل اومدم ببینم مثلا حرف حساب تو چیه، چرا اینجوری با همه مردمان کابل در واقع دشمن شدی. اگر ما گنهکار و بدگوهریم بدین پادشاهی نه اندر خوریم. میگه اگه ما گناهی مرتکب شدیم و در واقع خب این صحبت هم شده بود که اینها نژادشون برمیگرده به ضحاک، اگر ما لایق پادشاهی نیستیم من اینک به پیش تو هم مستمند، بکش گر کشی ور ببندی ببند. میگه من الان اگر من گناهکارم و تقصیر ماه، من الان اینجا اومدم در اختیار تو هستم، میخوای بکشی بکش، میخوای زندان کنی زندان کن. دل بیگناهان کابل مسوز، کجا تیر روز اندر آید به روز. میگه که هر کاری میخوای بکنی بکن، من در واقع در اختیار تو هستم، ولی چیکار نکن، بیگناهان کابل رو دلشون رو نشکن، اونا رو نکش، به اونها صدمه نزن که روز خودت هم در واقع تیره میشه. یعنی این آتش رو بر نیفروز که دودش در واقع به چشم خودت هم خواهد رفت. خب یادمونه که ابتدا وقتی که سیندخت اومد، سام چه رفتاری داشت، دست به سینه ایستاده بود و خیلی با یه دید منفی نگاه میکرد، ولی حالا تونسته شاید فراتر از اون جنسیت این فرد رو هم ببینه و در واقع سخنهاش رو شنیده. سخنهاش رو بشنید از او پهلوان، زنی دید با رای و روشن روان. وقتی که حرفهای سیندخت رو شنید فهمید که بله این حرف حساب میزنه. چنین داد پاسخ که پیمان من درست است اگر بگسلد جان من. اون پیمانی که با هم بسته بودن در ابتدا که در واقع سیندخت جانش در امان باشه، میگه اون همون پیمان پابرجاست، تو با کابل و هرچه پیوند توست بمانید شادان دل و تندرست. میگه هیچ صدمه‌ای به شما نخواهیم زد، تو تمام مردم شهر کابل، تمام خیشانتون همه شادان بمونیم، به زندگیتون ادامه بدیم، ما به شما کار نداریم. بعدا نامه‌ای می‌نویسه و در واقع اون پادشاه ایران رو راضی میکنه که از قصدش برای حمله به کابل در واقع صرف نظر کنه. بدین نیز هم داستانم که زال ز گیتی چو رودابه جوید هما. میگه که میدونم که زال پسر من دنبال یک کسی مثل رودابه است. یعنی حالا تا حالا خب فرقها، تفاوتها، نکات منفی همش جلوی چشمش بود. وقتی که خرد سیندخت رو دید و دید باهاش نشست، دوباره برمیگردیم به همون نشستن و صحبت کردن ورای اون ترس ها و وحشت ها، دید خیلی هم درست میگه. خرد سیندخت در واقع راه رو بهش نشون داد و متوجه شد که رودابه در واقع همون خواسته زال هست. و این فکر میکنم شاه بیت این داستانه: شما گرچه از گوهر دیگرید همان تاج اورنگ را درخورید. یادتونه ابتدای داستان وقتی که زال میخواست ملاقات بکنه، یعنی در واقع بره به خونه مهراب، صحبت این بود که اصلا نمیشه، امکان نداره من بتونم وارد خونه شما بشم، شما از یک گوهر دیگه این. حالا میگه که فرق داریم ما بله بر این واقفیم، ولی این اختلاف رو قبول کردیم، شما هم لایق اون تاج و تخت پادشاهی که دارین هستین.
خب بعد از این صحبت ها سام با زال صحبت میکنه و بهش میگه که چنین گفت که آمد ز کابل پیامبر زنی بود سیندخت. میره خیلی با افتخار میگه که خب ابتدا یادمون باشه که اصلا میگفت یعنی چی که مثلا زن رو میفرستن، حالا دیگه اومده خودش داره به زال میگه که پیام آوری که از کابل اومد یه زنی بود به اسم سیندخت. یادتونه اول چجوری رفتار کرد که اصلا یعنی چی زن رو بفرستن که به اصطلاح پیامی میخواد رد و بدل بکنه اینا. حالا خودش خیلی با افتخار میاد این رو بیان میکنه و ضمن اینکه من فکر میکنم، البته این یه تعبیر شخصیه، ولی به نظر من خیلی جاها لغات رو فردوسی خیلی حکیمانه رو انتخاب میکنه. یعنی فرستاده مثلا اینجا میشه پیامبر که لغتیه که خب میتونه خیلی معانی دیگه هم داشته باشه. حالا وارد اون مبحث نمیشم، برگردیم به داستان. سام دوباره داره به زال میگه ز من خواست پیمان و دادم زمان که هرگز نباشم به دو بدگمان. یه پیمان دوستی خواست با من ببنده و من هم پیمان بستم. نخست آن که با ماه کابلستان شود جفت خورشید زابلستان. خواستهاش حالا چی بود؟ این بود که به اصطلاح رودابون ماه کابلستان با خورشید زابلستان که زال هست با هم دیگه جفت هم بشن، یار هم بشن. و این خیلی جالبه، میگه ازمون دعوت کرد که مهمان اون بشیم. یادتونه دوباره ابتدای این صحبت چی بود؟ که زال به خودش اجازه نمیداد وارد خونه مهراب بشه. حالا نه تنها زال داره داماد اون خونه میشه، وارد اون خونه میشه، سام هم داره وارد خونه اونها میشه و جشن عروسیشون هم خیلی بامزه است و جایی که سام میگه که رودابه رو به ما نشون بده به سیندخت، اون تیکای خیلی خیلی شیرینیه، حتما بخون. در واقع داستانهای شاهنامه به نثر هم چاپ شده که خیلی هم میدونم علاقه دارن میخونن، خیلی هم خوبه. ولی یه جورایی فکر میکنم که اگه خودتون اشعار فردوسی رو بخونین، در موقع تعبیر کردنش میتونین با اون دیدگاه های خودتون شاید یه برداشت متفاوت داشته باشین. برای من که این خیلی جالبه که در جلسات شاهنامه خونیمون هر کسی دیدگاه و برداشت خودش رو از ابیات میگه. در انتها معرفی داشته باشم از گروهمون Friends of شاهنامه، دوستان شاهنامه. وبسایت ما هست friendsofshahnameh.com. در تلگرام و توییتر هم اکانت داریم و دوستان از اون طریق میتونن با ما در ارتباط باشن. 13مین بزرگداشت فردوسی در منچستر رو به زودی جشن خواهیم گرفت در ماه اردیبهشت در 2 جلسه 7 و 14 می. سخنران اصلیمون جناب دکتر محمود کبیر هستند. البته دوستان دیگه هم برنامه هایی دارند که مشتاقانه منتظر این هستیم که ببینیم که هر کدوم از دوستان برنامهشون چیه و خوشحال میشیم شما رو هم ببینیم. شرکت در این برنامه رایگان هست، ولی از طریق ثبت نام در سایت friendsofshahnameh.com بلیت خودتون رو لطفاً تهیه کنین. جاها خیلی محدودتر از سالهای گذشته است، بنابراین توصیه میکنم هر چه زودتر بلیت رو تهیه کنین که شرمنده شما نباشیم. خیلی ممنون از اینکه به صحبت‌های من گوش دادین. بهترین ها رو براتون آرزو میکنم. به امید دیدار با صحبت دیگه. مواظب خودتون.